هدف ما بخواهیم که هدف ما بزرگ است که از مسابقات جهانی المپیک مدال طلا رو برم. ما در مسابقات هم مدال آسیایی رو دارم، مدال طلای شده، هم مدال برنز دارم، هم نقره جهان دارم. ان شاء الله ما به امید خدا چی میتونم که وعده میتونم که ما در مسابقات المپیکی مدال طلا رو برم.